اونقدر ذوق و شوق بازدید از این لوکیشنی که تو اینترنت پیدا کرده بودم رو داشتم که لحظه شماری میکردم برسم شانگهای. تو این لحظه هم هواپیمای R2D2 آناجت از شرکت هواپیمای ژاپنی آل نیپون ایرویز با طراحی ویژه‌ای از شخصیت محبوب R2D2 از مجموعه جنگ ستارگان رو دارید میبینید. این بوینگ 787 تو اکتبر 2015 معرفی شد و به عنوان اولین مسافربری با طراحی رسمی از شخصیت‌های جنگ ستارگان شناخته شد. این هواپیما تو مسیرهای بین‌المللی از جمله توکیو به ونکوور، سیاتل، پاریس و بروکسل پرواز میکنه و تجربه منحصر به فرد برای طرفداران این مجموعه فراهم میکنه. متاسفانه این دفعه که اومدیم شانگهای حجم ترافیک بسیار زیاد بود و ما هم لاک‌فوشوار از سمت فرودگاه به سمت هتل محل اقامتمون در حرکت بودیم تا در نهایت برسیم و این من رو یه ذره ناراحت میکرد، به خاطر اینکه هر چقدر که دیرتر میرسیدم هتل مجبور بودم در اون صورت متزلزل بشم نسبت به این جایی که میخواستم برم و بازدید بکنم. به خاطر همین امید داشتم که زودتر برسم هتل که بتونم یه تایمی هم برای استراحتم بذارم کنار. خلاصه بعد از اینکه به هتل رسیدم از طریق مترو وارد این مکان بسیار جالب و زیبا شدم که تو دل شلوغی بی پایان شهر شانگهای قرار داشت. جایی بود که انگار زمان تو اون کند میگذشت. همینطور که از کنار برجای بلند و خیابونای پرسرعت وارد میشی ناگهان یه حس آرامش عجیبی توی دلت میپیچه. اینجا معبد جینگ آنه، یکی از قدیمی ترین و مهمترین معابد بودایی چین، درست وسط یکی از مدرن ترین شهرهای دنیا. جینگ آن به معنی آرامش خاص یا آرامش ناب. تاریخش برمیگرده به بیش از 1700 سال پیش به دوران سلسله وو تو قرن سوم میلادی. اما چیزی که امروز میبینیم بیشتر بازسازی شده است، مخصوصا بعد از آتشی که تو دهه 70 میلادی بخشی از معبد رو از بین برد. امروزه اینجا با سقف‌های طلایی و دیوارهای چوبی خوشتراش شده، به یکی از نمادهای معنوی و فرهنگی شانگهای تبدیل شده. وقتی وارد محوطه معبد میشی اولین چیزی که چشم آدم رو میگیره عظمت فضا و رنگ طلایی براقیه که درخشش خورشید رو تو خودش میبلعه. صدای زنگ‌ها، دود عودها که در سکوت میسوزن و تماشای مردم در حال دعا و نیایش همش آدم رو میبره به یه دنیای دیگه. مجسمه‌های بودا اینجا واقعا دیدنی ان. داخل سالن اصلی مجسمه عظیم بودای نشسته دیده میشه که با ارتفاع حدود 3.8 متر از جنس یشم سفید ساخته شده. این مجسمه از میانمار آورده شده و به خاطر آرامش و صورتش و ظرافت و جزئیات یکی از محبوب‌ترین نقاط برای دعا و مراقبه هستش. اما بریم به اون چیزی که توی ویدیو بیشتر جلب توجه میکنه، حیات مرکزی. درست تو وسط حیات یه مجسمه فلزی بزرگ قرار داره، یه ساختار استوانه‌ای شکل که مثل یه جام بزرگ به نظر میرسه. مردم با هیجان کنار این مجسمه جمع میشن و سکه هاشون رو به هوا پرت میکنن با امید اینکه از بالا بیفته داخل اون جام. این کار فقط یه بازی یا سرگرمی نیست، در واقع یه سنت قدیمیه که ریشه تو باورهای بودایی داره. مردم باور دارن اگر سکه به داخل بیفته آرزوشون برآورده میشه. لحظه پرتاب سکه ها پر از امید و هیجانه، حتی گاهی صدای خنده و تشویق اطرافیان هم فضا رو پر میکنه. آدم‌ها با هم شوخی میکنن، دقت میکنن و بعضی‌ها چندین بار تلاش میکنن تا بالاخره موفق بشن. دیدن صورت‌های مردم وقتی سکه‌شون داخل میفته خیلی لذت بخشه. لبخند، اشتیاق و اون نگاه پنهان از امید. اینجا آدم‌ها از فرهنگ‌ها و زبان‌های مختلف کنار هم جمع شدن و به نوعی با هم در ارتباطن. حتی اگر زبان همو ندونن، اون لحظه پرتاب سکه یه زبان مشترکه. داخل معبد آرامش بیشتری موج میزنه. کف چوبی برق افتاده، دیوارهای حکاکی شده، یه جور حس احترام و حضور وجود داره. آدم ناخودآگاه آهسته راه میره، صداشو پایین میاره و لحظه‌ای با خودش خلوت میکنه. توی سالن‌های فرعی مجسمه‌های کوچکتر و اتاق‌های مخصوص دعا هستن. هر کدومشون برای بخش خاصی از زندگی طراحی شدن، از دعا برای سلامتی و موفقیت تا آرامش روح. بعضیا با دقت شمع روشن میکنن، بعضیا در سکوت به مجسمه‌ها نگاه میکنن. اینجا بیشتر شبیه یه بنای مذهبیه و یا یه جوری میشه اینطوری گفت که شبیه به یک پناهگاهه. تو کنار همه اینها مردم نقش مهمی توی روح زنده معبد دارن، از راهب‌هایی با لباسای رنگی گرفته تا توریست‌هایی که با کنجکاوی نگاه میکنن و یا حتی افراد محلی که هر هفته میان برای دعا. اینجا ترکیبی از سنت، تاریخ و زندگی روزمره. معبد جینگ آن فقط یه مکان دیدنی نیست، یه تجربه است.
است، جایی که تاریخ و معنویت با زندگی مدرن تلاقی میشه و وقتی اون سکه رو به سمت آسمون پرت میکنی شاید حتی بدون اینکه بدونی یه لحظه، یه آرزو، یه اتصال عمیق با چیزی بزرگتر از خودت برقرار کردی. بازدید من از معبد جینگ آن به پایان رسید. این سومین معبدی بود که تو شهر شانگهای ویدیوشو میگرفتم. اولی مربوط به جید بودا تمپل بود، دومی لونگهوا که قدیمی ترش بود و این هم سومی. بعد از این مکانی که ازش عبور کردیم برنامه‌ریزی کرده بودم که کلیسای جامع سن ایگناتیوس که نمادی از ایمان تو قلب شانگهای رو هم اکسپلور بکنم. متاسفانه بسته بود و به فیلمبرداری از اطراف این کلیسا و نمای برج این کلیسا بسنده کردم. تو قلب منطقه شوجیاو شانگهای قرار داره، جایی میان برج‌ها و خیابون‌های پر رفت و آمد، ساختمونی با 2 برج بلند آجوری که دور هم توجه هر رهگذری رو جلب میکنه. اینجا کلیسای جامع سن ایگناتیوس، یکی از قدیمی‌ترین و باشکوه‌ترین کلیساهای کاتولیک تو چین. اواخر قرن 19 ساخته شده. بین سالهای 1906 تا 1910 توسط مبلغین یسوعی فرانسوی. سبک معماریش گوتیکه با طاق‌های نوک‌تیز، پنجره‌های بلند و ویتراهای رنگی که نور خورشید رو به رنگ‌های رویایی در میارن. تو زمان خودش این کلیسا بزرگترین کلیسای کاتولیک شرق آسیا به حساب می اومده. بیش از 2000 نفر تو این ساختمون گنجایش داره و هنوز هم مراسم مذهبی و جشن‌های کلیسایی تو اون برگزار میشه. با وجود سال‌های سخت از جمله تعطیلی در دوران انقلاب فرهنگی، این کلیسا بعداً بازسازی و احیا شد. امروز هم فعال و زنده است. این کلیسا فقط یه بنای تاریخی نیست، نمادی از فرهنگ تنوع فرهنگی شانگهای و نقطه‌ایه که شرق و غرب، ایمان و تاریخ در کنار هم ایستادن، ساکت و استوار و الهام بخش. مبلغین یسوعی هم اعضای فرقه مذهبی یسوعیان هستند. یکی از شاخه‌های کلیسای کاتولیکه که تو قرن 16 میلادی توسط ایگناتیوس لوویولا بنیانگذاری شده. یسوعیان با آموزش علم و فلسفه و البته تبلیغ دین مسیحیت در سراسر دنیا معروفن. این فرقه به شدت تو ساخت مدارس، دانشگاه و مراکز فرهنگی فعال بودن، مخصوصا تو آسیا، آفریقا و آمریکای لاتین. حالا چرا فرانسوی؟ چون تو قرن 19 میلادی مبلغین یسوعی فرانسوی زیادی به چین سفر کردن تا مسیحیت رو گسترش بدن. اونها کلیسا، مدارس و بیمارستان ساختن، از جمله تو شانگهای. کلیسای جامع سنت ایگناتیوس توسط همین گروه یسوعی از فرانسه ساخته شد. خیلی ممنونم ازتون که تا آخر این ویدیو من رو همراهی کردید. لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید برای دیدن ویدیوهای بیشتر توی این زمینه. من علیرضا اخلاقی، مهماندار هواپیما و البته عکاس و فیلمبردار هستم و از جاهایی که میرم ویدیو عکس تهیه میکنم. کار من بیشتر تو حوزه ایرانگردی، جهانگردی و هوانوردی هستش. سعی میکنم از رویدادهایی که باش مواجه میشم، چه تو تهران، چه تو ایران و چه تو جهان، فیلم برداری بکنم و اونها رو برای شما به نمایش بگذارم. خیلی خوشحالم که دارمتون. امیدوارم همیشه موفق باشید. خدا نگهدار.